این چیه؟ اما حداقل گل تازه بیزن کن. قهرمان چیه؟ من تو قهرمانی؟ داداش اذیت نکن. خب بیا اینجا. کجا ول میشه خیلی؟ نوکری اهل محل رو میکنم. آبجی منو فرستاده بود که برم از مغازه براشون چای خوش بگیرم. کدوم آبجی؟ اون آبجی شبانه، همونی که صدای تو دماغی داره دیگه، همونی که تابستون قراره عروسی کنه. باشه فهمیدم. احمد یه چیزی بپرسم، دیگه کسی واسه قرآن خوندن خونمون نمیاد؟ نه خیر داداش، چشمای مامان دیگه ضعیف شده. چشمای مامان باید الان ضعیف میشد؟ باشه برو به مامان بگو تا 2-3 ساعت دیگه برمیگردم. پیش نریمینا میرم. باشه داداش. سلام علیکم خاله. سلام زنده داشت. علیک سلام راکشی جان. بیا بشین، بیا عزیزم. خاله من همینطوری بی هوا اومدم اینجا. شما که عصبانی نشدین؟ بشین اینجا، بشین. آفرین. چرا باید ازت عصبانی بشم دختر؟ در واقع از بابات عصبانیم. اتفاقا امجدو هم خیلی دعوا کردم که چرا دیشب رفتین و همچین کاری کردین. بهش گفتم که تو اون خونه علاوه بر فیض‌الله دختر ما هم زندگی میکنه. آره دیگه، پس چی؟ نامادری که برای توی بدبخت اومده. رفتارش با تو چطوره؟ راکشی؟ بله. به چی نگاه میکنی؟ من فکر کردم که کسی مرغا رو... خاله من واسه این اومدم اینجا پیشتون که به هم بگین یه دعایی بخونم. میخوام اون زن همونطوری که با پای خودش اومده خونه ما همونطوری هم با پای خودش بره. من شنیدم که کلام خدا خیلی قدرتمنده. آره چرا که نه؟ دعای آدم اگه از ته دل باشه هیچی غیر ممکن نیست دخترم. بهت میگم چه دعایی بخونی. خب خاله من دیگه میرم، موقع اومدن بابا رسیده. به سلامت. برو، به خدا میسپارمت. هی تعریف کن دیگه. چی میخوای بگم؟ خب از اونجا بگو دیگه. این همه مدت اونجا زندگی کردی، 24 ساعته با نامزدت بودی، حتما ملاقاتی عاشقونه داشتید، حتما حرفای عاشقونه زدین. چی میگه پسر؟ وقتی اونجا بودم نامزد نشده بودم. وقتی نامزد شدم اینجا آوردنم. الهی بمیرم برات. بگذاریم. تلفنی هم حرف نزدی؟ نه خیر. عکس زن داداشو ببینم. تو خونه 4 تا زن داداش داری نه؟ آره. برو اونا رو ببین. دارم میرم خونه. وقتی می‌خواستی بازی کنی اون وقت صدا. ای بابا بعد مدت ها اومدی، داری کجا میری داداش؟ بازی رو تموم کن. مامان حتما منتظرمه. خب زنگ بزن خبر بده تا